آرامش دلهای زار، ماه شبای انتظار، ماه شبای انتظار. بیا برگرد ای مسافر خسته، از غم تو گسسته، تار و پود دل این دل شکسته. ز هجر تو ابر دیده بهاره، در فراق نگاره، چشم پنجره ها در خون نشسته. در رویای دیدار تو هم بیقرار تو هم، مرغ غم زده حالم، قوت پر و بالم. وا بکن گره از این پای بر